Today's program will be presented in Persian with subtitles in Arabic, Aulacese also known as Vietnamese, Bulgarian, Chinese, Czech, English, French, German, Hindi, Hungarian, Indonesian, Italian, Japanese, Korean, Malay, Mongolian, Persian, Polish, Portuguese, Punjabi, Russian, Spanish and Thai. Warm greetings, elegant viewers. My name is Mitra from Tehran in historic Iran. The Iranian people wish your days to be filled with immense divine grace. Today, we would like to share with you the spiritual wisdom of Sufism. با درودی گرم به شما بینندگان برازنده. اسم من میترا است از تهران در ایران تاریخی. مردم ایران آرزو دارند که روزهایتان مملو از رحمت‌های الهی فراوان باشد. امروز مایلیم با شما حکمت معنوی تصوف را در میان بگذاریم. مولانا جلال الدین محمد بلخی رومی که او را در ایران به مولانا و در سایر نقاط جهان به نام رومی می‌شناسند، شاعری نابغه، عارف و فردی روشنضمیر بود که به جهان ما فیض بخشید. اکنون پس از گذشت 8 قرن از حیات او، تأثیر عمیق و متمایز میراثش همچنان زنده و به بیداری قلوب بسیاری از افراد ورای فرهنگ و مرزها ادامه می‌دهد. آثار غنی او به زبان‌های بسیار ترجمه شده‌اند. مولانا وارث میراث غنی ادبی و فرهنگی ایران بوده و اشعار عرفانی زیبای خویش را به زبان فارسی سروده است. او در شهر بلخ که در آن زمان جزء قلمرو امپراتوری ایران باستان بوده و در حال حاضر در افغانستان می باشد متولد شد. او بیشتر عمر خویش را در دوران سلطنت سلجوقیان گذراند و در شهر قونیه که اکنون در ترکیه می باشد دیده از جهان فرو بست. مولانا علاوه بر اشعارش آثار نثری نیز از خود به جا گذاشته است، از جمله فیه مافیه، مجالس سبعه و مکتوبات یا مکاتیب که آنها نیز فراست و خرد این فرزانه را نشان می دهند. امروز از شما دعوت می کنیم به قسمت‌هایی از تعالیم مولانا در فصل 23 کتاب فیه مافیه توجه فرمایید. فرمود که جانب توقات می باید رفتن که آن طرف گرمسیر است. اگرچه انطالیه گرمسیر است اما آنجا اغلب رومیانند، سخن ما را فهم نکنند. اگرچه در میان رومیان نیز هستند که فهم می کنند. روزی سخن می گفتم میان جماعتی و میان ایشان هم جماعتی کافران بودند. در میان سخن می گریستند و متذوق می شدند و حالت می کردند. سوال کرد که ایشان چه فهم کنند و چه دانند. این جنس سخن را مسلمانان گزیده از 1001 فهم می کنند. ایشان چه فهم می کردند که می گریستند؟ فرمود لازم نیست که نفس این سخن را فهم کنند. آنچه اصل این سخن است آن را فهم می کنند. آخر همه مقرند به یگانگی خدا و با آنکه خدا خالق است و رازق است و در همه متصرف و رجوع به وی است و عقاب و عفو از اوست. چون این سخن را شنید و این سخن وصف حق است و ذکر اوست، پس جمله را اضطراب و شوق و ذوق حاصل شود که از این سخن بوی معشوق و مطلوب ایشان می آید. اگر راه ها مختلف است اما مقصد یکی است، نمی بینی که راه به کعبه بسیار است؟
بعضی را راه از روم است و بعضی را از شام و بعضی را از عجم و بعضی را از چین و بعضی را از راه دریا از طرف هند و یمن. پس اگر در راه ها نظر کنی، اختلاف عظیم و مبانیت بی حد است، اما چون به مقصود نظر کنی همه متفقند و یگانه و همه را درونها به کعبه متفق است و درونها را به کعبه ارتباطی و عشقی و محبتی عظیم است که آنجا هیچ خلاف نمی گنجد. آن تعلق نه کفر است و نه ایمان، یعنی آن تعلق مشوب نیست به آن راه‌های مختلف که گفتیم. چون آنجا رسیدند، آن مباحثه و جنگ و اختلاف که در راه‌ها می‌کردند که این او را می‌گفت که تو باطلی و کافری و آن دگر این را چنین نماید، اما چون به کعبه رسیدند معلوم شد که آن جنگ در راه‌ها بود و مقصودشان یکی بود. مثلا اگر کاسه را جان بودی، بنده کاسه‌گر بودی و با وی عشق‌ها باختی. اکنون کاسه را که ساخته اید، بعضی میگویند که این را چنین میباید برخوان نهادن و بعضی میگویند که اندرون او را میباید شستن و بعضی میگویند که بیرون او را میباید شستن و بعضی میگویند که مجموع را و بعضی میگویند که حاجت نیست شستن. اختلاف در این چیز هاست، اما آنکه کاسه را قطعا خالقی و سازنده‌ای هست و از خود نشده است متفق علیه است و کس را در این هیچ خلاف نیست. آمدیم اکنون. آدمیان در اندرون دل از روی باطن محب حقند و طالب اویند و نیاز بدو دارند و چشم داشته هر چیزی از او دارند و جزوه‌ای را بر خود قادر و متصرف نمی دانند. این چنین معنی نه کفر است نه ایمان و آن را در باطن نامی نیست، اما چون از باطن سوی ناودان زبان آن آب معنی روان شود و افسرده گردد، نقش و عبارت شود، اینجا نامش کفر و ایمان و نیک و بد شود. همچنان که نباتات از زمین می رویند، در ابتدای خود صورتی ندارند و چون روی به این عالم می آورند، در آغاز کار لطیف و نازک می نمایند و سپید رنگ. چندین که به این عالم قدم پیش می نهد، غلیظ و کثیف می گردد و رنگی دیگر می گیرد. اما چون مؤمن و کافر هم نشینند، چون به عبارت چیزی نگویند، یگانه اند بر اندیشه، گرفت نیست و در اون عالم آزادی است، زیرا اندیشه ها لطیفند، بر ایشان حکم نتوان کردند که مردم را نمیتوان از روی ظاهر قضاوت کرد. خداوند طراح اسرار دلهای ما است. اندیشه ها را حق تعالی پدید می آورد در تو نتوانی آن را به 100,000 جهد و لاحول از خود دور کردن. پس آنچه میگویند که خدا را آلت حاجت نیست، نمی بینی که آن تصورات و اندیشه ها را در تو چون پدید می آورد، بی آلتی و بی قلمی و بی رنگی؟ آن اندیشه ها چون مرغان هوایی و آهوان وحشی اند که ایشان را پیش از آن که بگیری و در قفس محبوس کنی، فروختن ایشان از روی شرع روا نباشد، زیرا که مقدور تو نیست مرغ هوایی را فروختن، زیرا در بیع تسلیم شرط است و چون مقدور تو نیست چه تسلیم کنی؟ پس اندیشه ها مادام که در باطنند بی نام و نشانند، بر ایشان نتوان حکم کردند، نه به کفر و نه به اسلام. هیچ قاضی گوید که تو در اندرون چنین اقرار کردی یا چنین بیع کردی، یا بیا سوگند بخور که در اندرون چنین اندیشه نکرده ای، نگوید، زیرا کس را بر اندرون حکمی نیست. اندیشه ها مرغان هوایند. اکنون چون در عبارت آمد این ساعت
توان حکم کردن به کفر و اسلام و نیک و بد. چنان که اجسام را عالم است، تصورات را عالم است و تخیلات را عالم است و توهمان را عالم است و حق تعالی ورای همه عالم هاست، نه داخل است و نه خارج. اکنون تصرفات حق را در نگر در این تصورات که آنها را بیچون و چگونه و بی قلم و آلت مصور می کند. آخر این خیال یا تصور اگر سینه را بشکافی و به طلبی و ذره ذره کنی، آن اندیشه را در او نیابی، در خون نیابی و در رگ نیابی، بالا نیابی، زیر نیابی، در هیچ جزوه‌ای نیابی، بی جهت و بیچون و چگونه و همچنین نیز بیرون نیابی، زیر نیابی. پس چون تصرفات او در این تصورات بدین لطیفه است که بی نشانه است، پس او که آفریننده این همه است، بنگر که او چه بی نشان باشد و چه لطیف باشد. چنان که این قالب ها نسبت به معانی اشخاص کثیفند، این معانی لطیف بیچون و چگونه نسبت با لطف باری اجسام و صورند کثیف. همه میگویند که در کعبه درآییم و بعضی میگویند که انشاءالله درآییم. اینها که استثناء میکنند عاشقانند، زیرا که عاشق خود را بر کار و مختار نبیند، بر کار معشوق داند. پس میگوید اگر معشوق خواهد درآییم. اکنون مسجد الحرام پیش اهل ظاهر آن کعبه است که خلق می روند و پیش عاشقان و خاصان مسجد الحرام وصال حق است. پس میگویند که اگر حق خواهد به وی برسیم و به دیدار مشرف شویم. اما آن که معشوق بگوید انشاءالله، آن نادرست، حکایت آن غریب است. غریبی باید که حکایت غریب بشنود و تواند شنیدن. خدا را بندگانند که ایشان معشوقند و محبوبند، حق تعالی طالب ایشان است و هرچه وظیفه عاشقانه است او برای ایشان می کند و می نماید. همچنان که عاشق می گفت انشاءالله برسیم، حق تعالی برای آن غریب انشاءالله می گوید. اگر به شرح آن مشغول شویم، اولیای واصل سررشته گم کنند. پس چنین اسرار و احوال را به خلق چون توان گفتند. قلم اینجا رسید و سر بشکست. یکی اشتر را بر مناره نمی بیند، تار موی در دهن اشتر چون بیند. آمدیم به حکایت اول. اکنون آن عاشقان که انشاءالله می گویند، ایشان غرق حقند. آنجا غیر نمی گنجد و یاد غیر حرام است. چه جای غیر است که تا خود را محو نکرد آنجا نگنجد. در خانه غیر از خدا کسی نیست. اینک می‌فرمایند رسوله الرؤیا. اکنون این رویا خوابهای عاشقان و صادقان است و تعبیرش در آن عالم پدید شود. همچنان که خوابی می‌بینی که سواری بر اسب به مراد می‌رسی، اسب به مراد چه نسبت دارد؟ و اگر می‌بینی که به تو درمای درست دادند، تعبیرش آن است که سخنهای درست و نیکو از عالمی بشنوی. درم به سخن چه ماند؟ و اگر بینی که تو را بر دار آویختند، رئیس قومی شوی. دار بر ریاست و سروری چه ماند؟ همچنین احوال عالم را که گفتیم خوابی است. دنیا خوابی است از یک خواب بیننده و تعبیرهایش در آن عالم دیگرگون باشد که به این نماند آن را معبر الهی تعبیر کند، زیرا بر او همه مکشوف است. چنان که باغبانی که به باغ درآید در درختان نظر کند، بی آن که بر سر شاخه‌ها میوه بیند، حکم کند که این خرماست و آن انجیر است و این نار است و این امرده است و این سیب است، چون علم آن دانسته است. حاجت قیامت نیست که تعبیرها را بیند که چه شد و آن خواب چه نتیجه داد. او دیده است پیشین که چه نتیجه خواهد دادن. همچنان که باغبان پیشین می داند که البته این شاخ چه میوه خواهد دادن.
همه چیزهای عالم از مال و جامه مطلوب لغیره است، مطلوب لذات نیست. نمی بینی که اگر تو را 100,000 درم باشد و گرسنه باشی و نان نیابی، هیچ توانی خوردن و غذای خود کردن آن درم؟ جامه برای دفع سرماست و همچنین جمله چیزها مسلسل است با حق جل جلاله. اوست که مطلوب لذات است، برای او خواهد، نه برای چیز دیگر، که چون او را برای همه است و شریفتر از همه و لطیفتر از همه، پس او را برای کم از او چون خواهند. پس الیه المنتهی، چون به او رسیدند به مطلوب کلی رسیدند، از آنجا دیگر گذر نیست. این نفس آدمی محل شبهه و اشکال است، هرگز به هیچ وجه نتوان از او شبهه و اشکال را بردن مگر که عاشق شود. بعد از آن در او شبهه و اشکال نماند، عشق تو را کور و کر می کند. ابلیس چون آدم را سجود نکرد و مخالفت امر کرد، گفت ذات من از نار است و ذات او از طین. چون شاید که عالی عدنی را سجود کند. چون ابلیس را به این جرم و مقابلگی نمودن و با خدا جدال کردن لعنت کرد و دور کرد، گفت یا رب، همه تو کردی و فتنه تو بود، مرا لعنت می کنی و دور می کنی. و چون آدم گناه کرد، حق تعالی آدم را از بهشت بیرون کرد. حق تعالی به آدم گفت که ای آدم، چون من بر تو گرفتم و بر آن گناه که کردی زجر کردم، چرا با من بحث نکردی؟ آخر تو را حجت بود، نمی گفتی که همه از توست و تو کردی هرچه تو خواهی در عالم آن شود و هرچه نخواهی هرگز نشود. این چنین حجت راست مبین واقع داشتی، چرا نگفتی؟ گفت یا رب، می دانستم، الا ترک ادب نکردم در حضرت تو و عشق نگذاشت که مؤاخذه کنم. فرمود که این شهر مشرع است، یعنی آبشخور مثالش. همچنان است که دیوان پادشاه در او احکام پادشاه از امر و نهی و سیاست و عدل و داد، خاص را و عام را، و احکام پادشاه دیوان بی حد است، در شمار نتوان آوردن و عظیم خوب و پرفایده است. قوام عالم بدان است، اما احوال درویشان و فقیران مصاحبت است با پادشاه و دانستن علم حاکم کو دانستن علم احکام و مصاحبت پادشاه فرقی عظیم است. اصحاب و احوال ایشان همچون مدرسه است که در وفقها باشند، که هر فقیهی را مدرس بر حسب استعداد او جامگی می دهد، یکی را 10، یکی را 20، یکی را 30. ما نیز سخن را به قدر هر کس و استعداد او می گوییم، با هر یک به قدر عقل آنها سخن می گوییم. حضور شما در این بخش از برنامه امروزه از متون مقدس تصوف فصل 23 فیه ما فیه مولانا در برنامه کلام حکمت باعث افتخار ما بود. لطفاً با سوپریم ماستر تلویزیون همراه بمانید. برای شما خواستار برکات بیشمار و عشق پروردگار هستیم. We are honored to have you with us for today's episode of From Sufism's Sacred Fiqh Mafi, Discourses of Rumi 23 and Words of Wisdom. Please stay tuned to Supreme Master Television. Wishing you abundant blessing and love from God. For more details, please visit www.suprememastertv.com/WOW.